شروع کار ابتدا یه گره میزنیم روی قلاب باشه، شروع به زدن زنجیره میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره میزنم. میام روی اولین زنجیره‌ای که زده بودم یک پایه بست میزنم. حالا اینجا یک حلقه من دارم. برای شروع رج اول اینجا یک زنجیره میزنم که جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4. من درون این حلقه 24 پایه کوتاه میبافم. 24 پایه کوتاهی که بافتیم، روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج دوم 3 زنجیره میزنیم و میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه، یعنی مرحله اول رو میبافیم و مرحله دوم رو نگه میداریم. هر 3 نخ رو با هم به این صورت یکی میکنیم، یک خوشه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. از روی پایه بعد 3 پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 و 3. هر 3 رو با هم که 4 تا نخ رو قلاب میشه یکی میکنم، یک خوشه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، تکرارش میکنم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم، پایه رها نمیشه. همه رو با هم یکی میکنم. 5 زنجیره برای فاصله. این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت من باید 8 تا خوشه داشته باشم و 8 تا فضای زنجیره‌ای. به آخر رج که رسیدم 5 زنجیره زدم. روی اولین خوشه‌ای که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم به این صورت. حالا برای شروع رج بعدی دوستان ما میخوایم گلبرگ های بافتمون رو ببافیم. من یک الگو از بافت این گلبرگ رو بهتون میگم و اون رو باید در کل 8 مرتبه ما تکرارش کنیم. به این صورت که میام توی یک زنجیره اینجا ابتدا میزنم و میام توی فضای زنجیره‌ای پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 پایه کوتاه. حالا اینجا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زنجیره زدم. خب زنجیره آخر رو رها میکنم. از روی زنجیره بعدی میام پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 ادامه میدم و 4 زنجیره جانمونه. 5 6 ادامه میدم. 7 8 9 و 10 پایه کوتاه بافتم. این دهمیش. خب به این صورت و میام درون فضا هم یک پایه کوتاه میبافم. حالا کار رو به این صورت میچرخونم. میام اینجا الان پایه آخر این پایه کوتاهی هست که ما بافتیم توی فضا دیگه. میخوایم روی لوپ پشتی پایه ها بافت بزنم. همین پایه کوتاهی رو که الان اینجا بافتم لوپ پشتیش یک پایه کوتاه میبافم. 1 ادامه میدم روی لوپ پشتی پایه ها. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه کوتاه. خب به بالا این پایه کوتاه این بالای کار رسیدم. این هم یک لوپش رو میگیرم و اینجا حالا
1 2 3 پایه کوتاه در واقع یک جا بافتم. میام این قسمت بافت حالا ادامه میدم. شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 توی فضاهایی که هست، 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه کوتاه هم اینجا بافتم. 10. خب حالا این 3 تا پایه کوتاهی رو که اینجا بافته بودیم، روی اولین پایه کوتاهش یک پایه بست میزنم. باز میام کار رو میچرخونم. حالا اینجا از پایه بعدی، ببینید پایه بعدی شروع میکنم و پایه کوتاه میبافم. 1 لوپ پشتی، 2 3 ادامه میدم، 4 5 6 7 8 9 10 پایه کوتاه که بافتم، میام روی پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و پایه بعد هم به همین صورت. پس روی 3 تا پایه هر کدوم 2 پایه کوتاه بافتم که این قسمت شد 6 تا کوتاه و از روی پایه بعدی میام ادامه میدم. لوپ پشتی 10 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. درون فضا هم یک پایه کوتاه می بافم. باز کار رو می چرخونم. میام از پایه بعدی شروع می کنم. لوپ پشتی پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 پایه کوتاه که بافتم، پایه بعدی 2 پایه کوتاه، پایه بعد 2 پایه کوتاه، پایه بعدی هم 2 پایه کوتاه. پس بالای باف روی 3 پایه هر کدوم 2 کوتاه بافتیم و از پایه بعد ادامه میدم. 1 لوپ پشتی، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 پایه کوتاه. میایم روی پایه کوتاه، این از این 3 تا پایه کوتاهی که بافتیم، پایه کوتاه دومش حالا یک پایه بست میزنیم. باز اینجا من کار رو میام میچرخونم. این الگو رو تکرار میکنیم. این دفعه از پایه بعدی 1 پایه کوتاه میبافیم، 2 لوپ پشتی، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه. حالا روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 2 کوتاه می بافیم. 1 پایه بعدی هم 2 پایه کوتاه، پایه بعد هم 2 پایه کوتاه یک جا بافتیم و از پایه بعد
بافت تکی رو ادامه میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه که بافتیم میایم درون همین فضا یک پایه کوتاه هم اینجا میبافیم. ببینید این میشه شکل یکی از گلبرگ هامون که اون رو توی همه فضاها باید تکرارش کنیم. پس میایم در فضای بعدی، بین فضای 5 زنجیره بعدی بافت رو تکرار میکنیم. 1 2 3 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زنجیره آخر رو رها میکنم. از روی زنجیره بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 10 پایه کوتاه میبافم. خب به همین صورت 10 کوتاه میبافیم. درست الگوی دوستان چیزی رو که این قسمت پیاده کردیم میایم توی همه فضاهای 5 زنجیره دیگه هم تکرارش میکنیم و در نهایت باید یک همچین شکلی رو ما داشته باشیم. و در ادامه بافت حالا ببینید گلبرگ آخر رو که بافتیم طبق الگو توی فضا هم یک کوتاه بافته شد. میایم روی اولین گلبرگی که بافته بودیم این قسمت، ببینید اینجا یک پایه بست میزنیم. حالا این الگو رو تکرار میکنم، الگویی که گفته میشه. میام روی پایه بعدی پایه بست میزنم. گندمی رو دوستان کامل بگیرید و به این صورت پایه بست میزنیم. پایه بست ها رو من ادامه میدم تا برسیم به این 3 تا پایه بالا رو ما تو هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافتیم دیگه. 2 4 6 روی دومین از در واقع روی ششمین پایه کوتاه که بافتیم از این 3 تا دسته‌ای که تو هر دسته 2 تا میبافتیم. خب به این صورت یک پایه بست میزنیم. پایه‌ای رو جا نذارید، به این شکل. حالا اینجا که رسیدیم میام 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. در ادامه پایه بعد رها میشه. میام روی پایه بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره فاصله. پایه بعد یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند نیمه. یعنی اینجا ما 4 تا پایه بلند بافتیم. حالا این نیمه رو اینجا نگه میدارم. این پایه ها رها میشه. میام این قسمت روی گلبرگ بعدی از اولین پایه که اینجا بافته شده 1 2 3 4 5 6 پایه رها روی پایه هفتم یک پایه بلند نیمه در واقع هم اینجا میبافیم. این 3 نخ رو به این صورت با هم یکی میکنیم. 2 زنجیره فاصله میدم. یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند. ببینید اینجا هم پس 1 2 3 4 پایه داریم، 2 زنجیره. حالا بالای گلبرگ که رسیدیم یک پایه رها اینجا، یک پایه بلند، 3 زنجیره همینجا، یک پایه بلند میبافیم. خب 2 زنجیره میزنیم، یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، 4 مرتبه تکرار میشه. یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه بلند نیمه.
یعنی اینجا هم ببینید 1 2 3 4 تا به غیر از این که بالای بافتمون است. در ادامه پایه های دیگه رها میشه، میام روی برگ بعدی. باز اینجا من ببینید از ابتدای پایه کوتاه ها میشماریم 1 2 3 4 5 6 پایه کوتاه رها. روی پایه کوتاه هفتم یک پایه بلند نیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند و 2 زنجیره. 1 2 3 4 تا پایه بافته شد. بالای گلبرگ یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. این الگو ادامه پیدا میکنه. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. باید 4 تا بشه. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، 1 2 3 4. خب اون آخری رو که میبافیم نیمه بافته میشه، پایه ها رها میشه. میام روی گلبرگ بعدی اون رو ادامه میدم و کامل میکنم. خب این شکل بافتمون است. به همین ترتیب دور تا دور کامل میکنیم. رنج رو که به آخر رسوندیم، این پایه آخر باید به این شکل بافته شده باشه. یک بلند، 3 زنجیره، یک پایه بلند. در ادامه 2 زنجیره میزنم و میام روی زنجیره سوم از اون 5 تایی شروع رنج یک پایه بست میزنم. حالا برای شروع رنج پایانی بافتمون من میام روی زنجیره بعد یک پایه بست میزنم. زنجیره بعدی هم به همین صورت یک بست. روی پایه بلند هم یک پایه بست میزنم. حالا اینجا میام 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند. روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند نیمه میبافم. این خوشه وسط رو رها میکنم. گلبرگ بعدی اولین پایه بلندش یک پایه بلند نیمه، به این صورت اینجا یکی میکنم. یک زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره میزنم. دور همین پایه بلند یک پایه کوتاه و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت و یک زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره. دور همین پایه بلند یک پایه کوتاه و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، یک زنجیره. به این صورت. حالا روی بلند بعدی یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره. دورش یک پایه کوتاه و پیکوت، یک زنجیره میزنم. در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره، یک پایه پیکوت، یک زنجیره میزنم. همین فضا یک پایه بلند، 4 زنجیره، تبدیلش به پایه پیکوت، یک زنجیره. ادامه میدم. همین فضا میتونید روی فضا باشه یا میتونید روی پایه بلند حالا باشه. یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره، 4 زنجیره، تبدیلش به پایه پیکوت. پس اولیش روی پایه بلند بافته شد توی این گوشه، 2 تا پایه بلند وسط و به همراه پیکوت، و روی بلند این قسمت دوم از این گوشه یک پایه بلند یک پیکوت هم بافته شده، یک زنجیره. میام روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، یک زنجیره. روی پایه بعد یک پایه بلند، 1 2 3 4 زنجیره. دور همین بلند یک کوتاه، تبدیلش به پایه پیکوت، یک زنجیره. دور پایه بلند بعدی حالا یک پایه بلند نیمه میبافم. این خوشه وسط رها میشه. پایه بلند بعدی از دسته بعد یک پایه بلند نیمه، یکی میکنم، یک خوشه. 1 2 3 4 5 6 7
8 تا پیکوت پس روی هر دسته ما به این صورت بافت میزنیم. یک زنجیره میزنم، میام روی پای بلند بعدی، یک پای بلند، 4 زنجیره دور پای بلند، یک پای کوتاه تبدیل میشه به پیکوت. یک زنجیره، پای بلند بعدی، یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره تبدیل به پایه پیکوت، یک زنجیره. روی پای بلند بعدی که گوشه هست، در واقع بالای کار، یک پایه بلند، 4 زنجیره تبدیل میشه به پایه پیکوت، یک زنجیره. در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه بلند، 4 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت، یک زنجیره. همون فضا یک پایه بلند، 4 زنجیره تبدیل به پایه پیکوت، یک زنجیره. روی پای بلند حالا یک پایه بلند میبافم، 4 زنجیره تبدیل به پایه پیکوت، یک زنجیره. روی پایه بعد یک پایه بلند، 4 زنجیره تبدیل به پایه پیکوت، یک زنجیره. روی پایه بعد هم یک پایه بلند، 4 زنجیره، یک پیکوت، یک زنجیره. پایه بلند بعدی یک پایه بلند نیمه بافته میشه، میام روی گلبرگ این قسمت رها، روی پایه بلند بعدی گلبرگ بعد یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه، یک زنجیره به این صورت. خب همینطور که ملاحظه میکنید من 2 تا قسمت رو کامل کردم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم و رژ رو به پایان میرسونیم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش این مینی موتیف فوق‌العاده جذاب و زیبا و البته بسیار آسان بافت. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت کافی رو برده باشید و این کار براتون مفید بوده باشه. سپاس از همراهی همه شما عزیزان. تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.